سری گوپلای هارمن کاردن جز بهترین سریاش بود، اما چند سالی خبری ازش نبود و مدل جدیدی نمیداد. حالا اینجا نسل سومش اومده و خوبم اومده. سلام فیلاتلیا عزیز، امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه. اسپیکر هارمن گو پلاس پلی 3 اینجاست. نسل قبلیشو حتما خیلیاتون دیدید. اسپیکری بود که به واسطه صدای خیلی خوبش، قیمت خوبش و در نهایت طراحی متفاوت و جذابش نتیجه شد که پرفروش بازار باشه، مخصوصا تو ایران، و باید بگم یکی از بهترین صداهایی بود که من شنیده بودم. چند سالی تو بازار خبری از نسل جدیدش نبود. خود نسل دومم یه مدتی تو بازار نایاب شده وجود نداشت. حالا الان نسل 3 اومده با تغییرات بیرونی و درونی. یه لحظه صبر کن، ویدیو رو لایک کن، کانال رو سابسکرایب کن، اون زنگوله رو هم بزن. دمت گرم. بریم سراغ طراحی اسپیکر. جایی که بیشترین تفاوت تو این قسمت شیشه‌ای مشکی رنگ خیلی جذابه که روی اسپیکر اومده کار شده. خودش میگه از تمپرد گلاس استفاده شده. این قسمت رو به صورت تاچ میتونید روش کار کنید و باید بگم این عمق رنگ مشکی خیلی زیادی که داره و این حالت صیقلی و براق و آینه مانندی که داره کاملا ظاهر اسپیکر رو تبدیل کرده به یه اسپیکر لوکس و متفاوت. به ترکیب پارچه و فلزی که توی نسل قبلی بود، شیشه رو اضافه کرده و یه ترکیب ستایی جذابتر، لوکس‌تر ساخته شده. این دسته آلومینیومی که تقریبا 70-80% از مواد بازیافتیه، تفاوتش با نسل قبلی اینه که کمی پخت‌تر شده. دیگه لوله شکل نیست و ادامه پیدا کرده، روی پارچه هم اومده و واسه همین به نظر من جذابتر و خوشگل‌تر شده. شاید طراحی الهام گرفته شده از نسل قبلی باشه، ولی جزئیات کوچیکی توش تغییر کرده که خوشگل‌ترش کرده. طبق معمول هارمن کاردن به جزئیات طراحی هم دقت کرده. مثلا پخش کردن این قسمت اسپیکر یا تراش دور این قسمت شیشه‌ای که باعث شده اتصالش بین پارچه و شیشه باحال‌تر و خوشگل‌تر به نظر برسه. لوگو هارمن یه دونه اینجا داریم روی دسته فلزی و یه دونه هم جلو داریم که همچنان به سبک خودش کوچیک ولی ساده و شیکه. پورتایی که پشت اسپیکر تعبیه شده، یه دونه پورت AUX، یه پورت که برای اتصال کابل برق و آداپتور برق و یه پورت هم که تایپ C هست و به عنوان پاور بانک میتونید ازش استفاده کنید و گوشیتون رو شارژ کنید. خبری از درپوش روی این قسمت نیست و اسپیکر ضد رطوبت یا ضد آب هم نیست. اتفاقا خیلی حساس نسبت به رطوبت و باید مراقبش باشید. ما بقیه اسپیکر تماما از پارچه پوشیده شده. قسمت زیر اسپیکر یه پلاستیک مشکی رنگ مات طراحی شده که بتونه استکاک و ایستایی خیلی خوبی داشته باشه. به خاطر اینکه سابووفر زیر اسپیکر قرار گرفته، پایه‌ها خیلی بزرگترن و خبری از پایه‌های کوچیک و 1-2 سانتی نیست. یه پایه که تقریبا 20 سانت طولشه این سمت و یه پایه دیگه اون سمت تعبیه شده که به شکل بیضی هستن. در کل هارمن کاردن همیشه تو طراحی حرف جدیدی برای گفتن داره. درسته که کانسپت طراحیشو حفظ کرده و شاید از نسل قبلی آورده تا الان، ولی روی جزئیات طوری کار میکنه که این طراحی انگار جدیده، انگار کاملا متفاوته و در نهایت آدمو سورپرایز میکنه. از طراحی که بگذریم، باید بگم این اسپیکر با توان زیادی که داره 800 پلی تایم میشه و 3 ساعت هم طول میکشه که با شارژر مخصوص خودش شارژ بشه. شاید زمان 3 ساعته زمان طولانی به نظر برسه و منم موافقم که اینو میتونست کمتر بکنه، ولی باید در نظر بگیریم که توان اسپیکر توان زیادیه و واسه همین باتری قوی حتما باید توش به کار رفته باشه. همون مزیت شارژ کردن گوشی هم تنها مزیت اضافه‌ای که مربوط به باتری و پکیج باتری میشه که میتونید اگه گوشیتون شارژش تموم شد با پورت تایپ C شارژش کنید. آرایش اسپیکرهای داخلیش نسبت به نسل قبل یه سری تفاوت‌ها داشته. 2 تا اسپیکر میدرنج داریم که رو به سمت جلوان. 2 تا توییتر داریم که گوشه‌ها تعبیه شدن و کمی زاویه دار هستن، یه زاویه 30-40 درجه‌ای. اینطوری صدا پخش‌تر میشه. اما ووفر کاملا جاش نسبت به نسل قبلی فرق کرده. دیگه ووفر وسط نیست و اومده رو به زمین کار شده، زیر اسپیکر. با قرار دادن ووفر تو قسمت پایینی سعی کرده ضربه‌ای که بیس میزنه رو با شدت بیشتری پخش بکنه و صدا با عمق بیشتری به شما برسه. یه پسیو رادیاتور هم توی این قسمت تعبیه کرده رو به سمت جلو و مجموع این طراحی بیس رو به زمین و پسیو رادیاتور باعث شده که شدت بیس، قدرت بیس و نوع بیس کمی بهتر بشه. واسه همین اسپیکر یه اسپیکر خیلی قوی از نظر بیسه. مجموع توان خروجی این دراورهایی که داخلش کار شده 160 واته. یه مقایسه با نسل قبلی اگه بخوایم بکنیم بد نیست.
اون 100 وات بود و شاید به نظر برسه که این معنیش اینه که 60% صدا بلندتر شده، ولی این اتفاق نیفتاده. صدا تفاوت خیلی کمی به لحاظ بلندی و ولوم داره. اگه هم قرار باشه که بلندتر شده باشه در حد 5% 10%. یه چند تا ویژگی مهمم داره که بذارید بهتون بگم. اولیش اوتو تیونینگه، یعنی به صورت اتوماتیک بسته به محیطی که قرار میگیره صدا رو کمی بهینه سازی میکنه تا صدای بهتر، شفافتر و جذابتری شنیده بشه. اما یه واقعیتی هست، متر و معیاری برای سنجش این ویژگی ما نداریم. فقط میتونیم که با جابجا کردنش توی اتاق‌های مختلف، محیط‌های مختلف ببینیم که صدا چقدر تغییر میکنه و من این کار رو انجام دادم و واقعیتش تفاوتش خیلی محسوس نیست که بتونم بگم که واقعا اوتوتیونینگش داره خوب عمل میکنه یا داره بد عمل میکنه. دومین ویژگی مهمش اینه که برای مکالماتتون میتونید از این اسپیکر استفاده کنید. به واسطه 2 تا میکروفون قوی و مناسبی که توش تعبیه شده، اصلا کارش یه جورایی برای کنفرانس هم هست. یعنی شما خیلی راحت میتونید موقعی که دارید آهنگ گوش میدید، اگه گوشیتون زنگ خورد یا اگه یه جلسه کنفرانس مانند کاری داشتید، همون رو انتقال بدید رو اسپیکر و اینطوری با صدا خیلی بلندتر صداها رو بشنوید و مطمئن باشید صدای شما هم با کیفیت مناسب انتقال پیدا میکنه. سومین ویژگی وایرلس پیرینگه که خیلی کمک میکنه بتونی توی جمع یا توی مهمونی صدای بیشتر و قوی تری داشته باشی. میتونی اسپیکرها به صورت بدون سیم به هم متصل کنی و اینطوری خیلی جذابتر صدا شنیده میشه. اما کیفیت صدا دقیقاً انتظارات ما رو برآورده کرد و باید بگم صدای بی نهایت شفاف و با کیفیتی داره. اگه بخوایم با یه هارمن دیگه که خیلی معروف مقایسه کنیم، اورا استودیو 4 رو باید در نظر بگیریم. تو مقایسه‌ای که من داشتم با اینکه اون اسپیکر صدای خودش بی‌نظیره، این از اونم شفافیت بهتر و بیشتری داره و در نهایت صدای وکال واقعا جذاب و پیور به گوش شما میرسه. بیس تو نسل قبلی این مدل هم خیلی خوب بود، ولی بازم اومده با بازطراحی جای ووفر سعی کرده که بیس یه جوری باشه که وقتی رو میز میذارید میزو بلرزونه، همچنان که عمقش حفظ میشه و اون نرمیش هم داره حفظ میشه و این کارم تونسته انجام بده. واقعا امضای هارمن روی گوپله یه جورایی پررنگ‌تره نسبت به بقیه مدل‌های خودش. حتی تو جمع‌بندی هیلاتلی باید بهتون بگم که واقعا همه چی این اسپیکر سر جای خودشه و نمره‌های خیلی خفنی میگیره. توی جمع‌بندی هیلاتلی باید بهتون بگم که این اسپیکر از نظر طراحی، از نظر صدا، از نظر هر چیزی که شما فکر کنید واقعا خوب با کیفیته. واقعیتش اینه که من سعی کردم سختگیرانه نگاه کنم و بررسی کنم تا یه عیبی هم پیدا کنم. غیر از ضعیف بودن تا حدی باتریش نمیتونم عیب بزرگی روش بذارم، به خاطر اینکه نداره. یعنی هر چقدر گشتیم خب نداره، نمیتونم عیب زوری روش بذارم. قیمت این اسپیکر الان یعنی اوایل آبان 1402 حدود 16 میلیون تومانه و بعد بهتون بگم با توجه به بقیه برندها و اسپیکرها و حتی بقیه مدل‌های خود هارمن کاردن باید بگم این قیمت میارزه و تو این رنج قیمت نمیتونیم صدایی با کیفیت‌تر، شفافتر، خالصتر و جذابتر از گوپلی داشته باشیم.